اینها آتش‌های جاودان هستند. آتش‌هایی که میتونن به نفع روشنی یا تاریکی بسوزن. اونها سرنوشت 100 سال رو معلوم میکنن و بعد از خاموش شدن باید دوباره توسط انسانها روشن بشن. روشن کردن آتش‌ها هر 100 سال باعث یه جنگ خونین بین این دو قدرت میشه. اما این بار اساطیر هر کدوم به کمکشون اومدن تا قدرت رو به دست بگیرن. قدرت‌های افسانه‌ای حالا روبروی هم قرار میگیرن. دو تیم 50 نفره قراره در یک جنگ طاقت فرسا سرنوشت دنیا رو تعیین کنن. اونا ساکنین سرزمین تاریکی بودن. بخشی از یه جهنم نفرین شده و عجیب که نماد همه پلیدی ها بود حالا میتونست به کمک انسان ها دنیا رو فتح کنه. روی فارمر بنده چیزم، من بنده من صداتون رو نداشتم. رهبر تیم تاریک نوبتیموس بود، شخصی که اومده بود تا بدون هیچ رحمی به تیم روشنایی پیروز جنگ رو معلوم کنه. اون قبل از شروع این نبرد بچه‌ها رو تقسیم کرده بود تا هر کس وظیفه خودش رو بدونه. حالا نوبت به جبهه مقابل میرسه. حافظ تمام زیبایی هایی که از دنیا میدونیم. آرامش، رفاه، مهر و محبت، عشق و باور و اعتقاد، همشون تو این سرزمین معنی پیدا می‌کردن. همین موارد باعث شده بود برای دوره‌های زیادی ساید تاریکی هیچ شانسی در مقابل نور نداشته باشه و انسان‌ها موفق به پیشرفت و توسعه شده بودن. بچه‌ها همه یه جا جمع شید. بچه‌ها بیا همه یه جا جمع شید. بابا نکن آقا نکن. ال به عنوان فرمانده روشنی اینجا بود تا نور رو بر تاریکی برتری بده. زمان در حال گذر بود و همین موقع خوناشام جانشینش را از تاریکی انتخاب کرد. خوناشامی به نام آلوکارد، ساکن در قلعه مخوف. اون با خون آدم‌ها عمر خودش رو افزایش میداد و حالا خاکستر اون قدرت‌هاش رو به نفر بعدی انتقال میده. اون با کشتن آدم‌ها قلبشون رو تصاحب میکنه و نامیرا میشه. حتی افسانه های آلوکارد وحشت رو به دل آدم‌ها میندازه. تیم تاریک قدرت خوناشام افسانه‌ای رو در دست خواهد داشت. بچه‌ها یه خبر درجه 1 واسهتون دارم. تهران گیمینگ یه بخش جدید به وبسایتشون اضافه کردن که توش میتونین سرورهای ماینکرافتی رو بخرین که با استفاده از پنل کاربریش صرفا با چند تا کلیک هر تغییری دلتون بخواد و میتونین تو سرور بدین. ماد اضافه کن، پلاگین اضافه کن، ورژن رو عوض کن، سرور رو خاموش روشن کن. همه این اتفاقا صرفا با پنل کاربریتون با چند تا کلیک انجام میشه. کدینگ و مودینگ و بریز دور. تازه کجاشو دیدین؟ با استفاده از کد تخفیف دورمندز میتونین 20% تخفیف خرید سرور بگیرین. تا فرصتش تموم نشده برید عشق کنید بچه‌ها. تهران گیمینگ دمت گرم بابت حمایتت از نبرد جزایر. بریم سراغ ادامه ویدیو.
اونا فقط 1 ساعت تا جنگ فاصله داشتن و سر همین برای غلبه بر دشمن مشغول جمع کردن اورهای با ارزش تو غارها شدن. بعضیا هم خوش شانس بودن و از آسمون لوت دریافت می‌کردن. خوچی دیدی تو؟ داداش دیدی؟ الباقی نفرات هم روی سطح زمین با مشکل کمبود غذا دست و پنجه نرم می‌کردن. آقای تار شما چرا از کلنگ چوبی استفاده می‌کنی دوست عزیز؟ زیر خط فقرم چی فکر کردی؟ از اونجایی که هر بار مردن میتونست 40 ثانیه برگشت بچه‌ها رو به تأخیر بندازه، اونا لازم داشتن از همه نظر آماده باشن. تیم روشنی هم با اینکه نفرات خیلی کمتری رو برای ماین فرستاده بود، اما داشت نسبتاً خوب پیش میرفت. دایمند بیبو ما واسهتون آهن آوردیم. چقدر آیرن آوردی؟ بنازم بیا اینجا یه جا بکن همینجا بندازیم تکدونی. ببین یه جا براشون درست کن. بیا میخوام همین کارو اینجا درست کن مصطفی. این تازه شروع تامین غذای این تیم بود و بچه‌ها باید عجله می‌کردن. هر دوتا تیم به تعداد محدودی ویلجر دسترسی داشتن که میتونست نتیجه این جنگ رو به نفعشون تغییر بده. دقیقاً همین موقع بود که دلیرترین جنگجوی افسانه‌ای به کمک روشنایی اومد. کریتوس، نامی که خدایان رو هم به لرزه میندازه، نماد عظمت، قدرت، جنگ سالاری و یک پدر فداکار. We are not men. We are more than that. The responsibility is far greater. We win because we are determined, disciplined, not because we feel ourselves superior. You will always be a monster. But I am your monster no longer. حالا قدرت کریتوس در دستان HQ گیمر بود. فقط 30 دقیقه زمان برای تیم ها مونده بود و دیگه میشد همه اعضا رو دید که با تمام توان کار میکنن و آماده میشن. فارم های بزرگی که به زحمت کشاورزای تیم ساخته شده بودن، افرادی که تمام زمانشون رو صرف ساخت آرمور برای تیم خودشون و این چند کردنشون کرده بودن. هوشمندی اونا باعث شده بود تا بتونن آرمورهای قوی تری برای جنگجویانشون آماده کنن. و این کار بقیه اعضای تیم رو آزاد گذاشته بود تا بتونن به بقیه کمک کنن. آرمور رو اینا میخواد یا نه؟ بچه‌های ما اینو اینا اون طرف این خونه رو می‌بینید؟ ببینید این خونه رو پشت این خونه برو پیش بقیه بچه‌ها. اونجا آهن اینا هستش آرمور این ساخت. اما گذر زمان باعث استرس بچه‌ها شده بود و همین موضوع کار رو برای رهبرها سخت‌تر می‌کرد. آقا دایمانی از تو دیگه. از کامera کجاست؟ ربات بکی بیا ربات بده غذا بده. سامورایی چیکار؟ این باباش همه میگه. تیموس یه دقیقه. اما تو گرمای اون جهنم نفرین شده سرمایه ترسناکی حس می‌شد. اون هم از طرف تالار نایت کینگ افسانه‌ای. نایت کینگ هم جانشینش رو انتخاب کرده بود. وارث زمستان مرگبار، قدرتی که میتونست در مواقع خاص همه دشمنانش رو تو فاصله 20 بلاکی فریز کنه. Winter is coming. It's cold and it's wet. Cold. Winter is coming. قدرت نایت کینگ اینجا بود تا با کمک انسان‌ها بتونه تمام سرزمین‌ها رو دچار زمستان سخت کنه. Power resides where men believe it resides. It's a trick, a shadow on the wall. And a very small man can cast a very large shadow. تو ساید روشنی هم تیرکمان خدایان برای کمک به این تیم نازل شده بود. تیرکمان قدرت.
هر تیر این سلاح قابلیت انفجاری قوی داشت. تمام امید اساطیر به دست انسانها گره خورده بود. اما زمان زیادی برای بچه‌ها باقی نمونده بود. تیم‌ها دم دروازه‌ها آماده نبرد شده بودند. این سخت ترین لحظات برای فرماندهان بود و در نهایت در زمان موعود دروازه ها باز شدند. آتیشا رو ول کنید. آتیشا رو ول کنید. آقا بچه‌ها همتون رو دوست دارم. بچه‌ها همه دروازه، همه دروازه. آپتیموس تیم دشمن آرمور به اون صورت نداره، میتونیم بزنیمشون. آپتیموس. برخلاف تیم روشن، تیم تاریکی اول آتش‌های سمت خودش رو تصاحب کرد. اگه اونا میتونستن همه آتش‌ها رو برای 15 ثانیه برای خودشون کنن و نگهشون دارن، سایدشون حاکم بر یک قرن آینده میشد. لایتو بگی لایتشو بگی لایک برگرده لایتو بگی بریم تو بردشون همه برد اول. اما حالا وقت اون رسیده بود تا منم یکم بچه‌ها رو اذیت کنم. بچه تکون نخورید. هر کس که از جاش تکون خورده بود کشته شد. با وجود اینکه تلفات تیم دارک به مراتب بیشتر بود، اما تیم روشنایی به جای گرفتن آتش‌های بیشتر مشغول برداشتن لوت‌های بجامونده از دشمنانشون شدند و همین مسئله باعث یک کامبک خیلی قوی از سمت تیم تاریک شد. و این موضوع تیم روشن رو از درون نابود کرد و در نهایت بعد از کمتر از 20 دقیقه درگیری ثانیه شمار پیروزی به گوش میرسید. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 و بدین سان دوران تاریکی آغاز شد. اوکی برو بچه، اینم از اولین مسابقه مقدماتی نبرد جزایر پابلیک. قبل از همه اگر ویدیو رو تا الان دیدید و لایک نکردین، ازتون خواهش میکنم برای حمایت از من ویدیو رو لایک کنین. تلاشمو کردم به یه سبک داستانی تعریفش کنم که امیدوارم باش حال کرده باشین. تیم برنده این مسابقه مستقیم رفت برای نبرد جزایر اصلی، جایی که به عنوان یکی از 4 تیم قراره تو مسابقه خیلی خاص و درجه 1 شرکت کنه. اگه دوست دارین تو ایونت‌های بعدی من باشین، حتما به چنل دیسکوردم و کانال تلگرامم عضو بشین تا سریعا خبردار بشین و بتونین ثبت نام کنین. مسابقه بعدی قرار از این خفن‌تر هم باشه. من برم سراغ ادیت اون ویدیو. فعلا